ستاد رو انداختید یا علی تو سر ما چی کار میکنی؟ این آخر منو با این میکشه. میدونستیم پدرام میره همون میاد موهاشو خوش میکنه. ما زیادی با کلاس نیستیم. میشه همسایه هست نورمون از پایین. هر سیخی رو شما بکنی یه چیزی ازش در میاد. منظورت چیه؟ این واقعا الان ریشه چیه؟ یه چیزی من دروغ نمیفروشم به مردم. آقای از تو میشه آخه واقعا اگه افتادم بچه نخندید. نگون تا وقتی با من دوست شدی ماشاءالله دماغ داشتی چه وجور. ما زیادی با سلیقه نیستیم. امید بعدی چیه؟ همسرم خاله پسر خاله شده. جاری برام ساعت خریده. این الان بعدی شیمه. خوبی رو قطع میکنی آدم بهتری هستی. الان گفت قشنگه. چطورین؟ میخواستم من بگم. من گفتم. ولی من انقدر سریع گفتم که شد علام. دوربینو نزده گفت سلام. خب یه بار تو میخوای شروع کنی از قبل با من هماهنگ کن. نه تو نمیذاری من شروع کنم. من میگم عزیزم تو شروع کن. نه نمیذاری. اینقدر این تو فیلم‌ها مظلوم نمایی میکنه. فکر میکنه مثلا من الان چی ستاد رو انداختید. چون قدرت دارم. چون واقعیته. آره من دروغم تو من دروغ نمیفروشم به مردم به پشتوانه صدها سال اعتماد نام بانک ملی را. آقا امروز اومدیم من موضوع رو عوض کنم چون همینجوری میره. 2 تا کشاورز نمونه هستیم امروز اومدیم با هم گل بکاریم، انار بکاریم، آووکادو بکاریم، بادمجون، گوجه، خیار، ریحون، نعنا. چرا شبیه این وانتایی که تو خیابون میرن سیب زمینی پیاز گوجه، نعنا، ریحون. خونه دار بچه دار این ور آره این ور بازار. کلی دیروز رفتیم $135 ببخشید. بوته و من معذرت خواهی کنم از شما که قیمت اورجینال 170 خورده ای بود. خب. به خانمه گفتم تخفیف بده شد 150. آره سر یه گل تخفیف گرفتیم. یه گل 4 تا برگش خراب بود گفتیم اینو ارزون‌تر میدی. خانمه یه فکر کرد گفت آره 20 تا ببر. انار، آووکادو اصلا انار خریدیم. ما نباید تو خونمون 2 تا آووکادو داشته باشیم. گوشه حیاط همینجوری باشه. ولی ما اینو متاسفانه این واقعیت رو میدونیم که خیلی سخت میوه میدن و وقتی که ما اینجا هستیم میوه نمیدن. ولی باز هم تلاش خودمون رو میکنیم. ما جزو عجیب ترین مستاجرای تاریخیم. تو حیاط مردم میخوایم درخت بکاریم و موقع رفتن با خودمون ببریم. همینی که هست. الان این مگه درخت انبه نیست؟ الان که دارم نگاه میکنم یه چیزی شبیه انبه نه آووکادو منظورمه. یه چیزی شبیه درخت آووکادو جلومونه. انگار یه نفر قبل از ما کاشته. یه نفر اینجوری فکر کرده. ما شبیه این خریدیم الان البته. چقدر ولی جوونه زده. آره. هم جوونه زده هم حالش بده. حالا یه خورده به این باغچه دوباره رسیدگی کنیم. باغچه ما اومدیم لخت و اور بود. ما یه ذره بهش رسیدگی کردیم. خیلی دیگه چیز خاصی اتفاق نیفتاد. نه درستش می‌کنی. وقت نکردیم دیگه. ولی نکته مهم قبل از هر چیزی پاکیزگیه. آفرین. پاکیزگی اگه نباشه این بابا برقیه بابا پاکیزه. پاکیزگی اگه نباشه شما تو خونه احساس آرامش و آسایش نمی‌کنین. بیا جلو خواهرم. نه فقط یه چیزی میخوام نشون بدم. بچه یه گلدون گذاشته بودم این وسط که بعدم بیام گلدونه رو جابجا کنم و اینا. مثل این که الان اینجا می‌بینید. یه هفته اینجوری مونده بود. اومدم ورش داشتم دیدم زیرش درست کرد. سبزی چمنش به همین گردی این شکلی شده. نور بهش نخورده. ولی قدی بلند شده ها. ولی نورم نخورده زرد شده ولی قدی هم بلند شده چون گرم نبوده که بسوزه. آفرین. علمی گفتیم. حالا بیایم بالا نشون بده ما از روز اولی که این خونه رو گرفتیم این سخت ما رو اذیت کرد و متاسفانه اینا چیزای به نظر میاد یه زنبورهایی اومدن تلاش کردن که لونه کنن. یه دونه کندام اونجا داریم واقعیتش. در حقیقت اصلا اون گوشه ما یه چیزی ادامه داده و ساخته شده. یه چیزی شبیه مثل من نزدیک برم ببینید. نگاه کنید چیکار کرده اون بالا و واقعا صابخونه و ایجنت و هیچ کسی به فریاد ما نرسید. ما گفتیم خودمون باید به فریاد خودمون برسیم. امروز روز تمیزکاری سقفه که انگار آبل مرغون داره اون بالا و وصل کردن یه سری چراغ و اینا و تمیز کردن اینجا و اصلا این دیگه از روزی که ما اومدیم خونه رو درست کردیم از این اتاق خواب ویومون اینه. یعنی الان اینو میبینیم این شلوغی رو میبینیم. حالا باید امروز این کارا رو انجام بدیم و گفتیم شما با ما باشین و البته گوجه خیارینا بکاریم. پس با ما باشید. خب
خب ما تصمیم گرفتیم که سبزیمون رو از این پشت خونه که نمیدیدیم ببرم اونور که میبینم و خدا رو شکر جا سبزیمون چی شد زدی به پات؟ جا سبزیمون چرخ داره ولی بازم راحت نیست با خیلی سنگینه بابا. خیلی سنگینه، خیلی توش خاکه. از سبزیایی که هزار میخوای خاکش خالی کنیم مقداری اینجا؟ نه چون گلدون سنگه خاکش نمیتونیم کنیم. گلدون دارم اون پشت برم دارم میریزم تو گلدون. از سبزیایی که یک عالمه کاشتیم فقط همینا زنده به موندن، زنده به گور نشدن. زنده به گور چه میدونم. حالا این اگه اینور بذاریم بقیه سبزیایی که الان خریدیم هم میکاریم. این اورگانوی چقدر رشد کرده و چه جالبه، اینقدر رونده و خوشگله. میدونی چیه؟ قشنگ میخوام برید هدایتش کنم به سمت خیلی پایین. خیلی خوشگله. میخوام هدایتش کنم اینجوری بیاد پایین. چه بوی خوبی هم میده. آره پدرام عاشق اینه. اینو تو خیلی از پیتزا اینا استفاده میکنی و خیلی خوشبوه. من فکر کنم بعد بیام سرش رو سنگ بگیرم دیگه. وایسا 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 وای نمیسته. اگه زندگی در جریان نیست، زندگی کجا در جریان؟ من این خوشکار دارم در میارم زندگی در جریان. آره موافق. من یه ذره از این ریحون کم کنم، خیلی زیاده. تو هر چی باش موافقی منم باش موافقم. مثلا میتونم این ریحونو یه جای دیگه بکارم. نگاه کن اینجوری میاری بیرون با ریشه در میاد. اینو توی گلدون دیگه جدا بکارم بذارم یه جای دیگه. چون تو میتونی بذاری بغل خونه که استفاده کنی. آره میخوام مثلا بذارمش اگه بشه روی کنار سینک. این چی به نظرت؟ این خوش شده تموم شد. این هر چی بوده شانس بهش دادیم به اندازه که نه اینا فلفل بودن. خب فلفل بودن و هیچ وقت داشتن یه زمانی یه مدت بهش آب ندادم خوش شده. کشتشون. کشتمشون. شکسته اصلا میشکنه ندارم. به اوصاف اونو چرا میبری؟ میگم شاید ریشش بمونه بعد اینا یه چانسی بهش بدیم هم با همین شاخه بمونه. این کلش خب. یه دونه است. خب اینو بازم باید در بیاری یه جای دیگه دوباره بکاری. آره خب ما الان یه سری سبزیجات داریم. ریحون ولی نخریدم چون ریحونا خیلی خوبن شکر خدا. یه ذره‌ش هم الان میخوام بچینم که دیگه اینقدر نرم بالا. میرن بالا از کیفیت کار کم میشه. انقدر بچه‌ها خوشمزه است این ریحون. من و پدرام یه مدت فقط داریم ریحون میخوریم چون چیز دیگه نداریم واقعیتش. شاید باورتون بشه اینو کاشتم این در اومده. مسئلهش اینه که وقتی میخوایم بکارین ما یه اشتباهی سری اول کردیم بعداً فهمیدیم باید با فاصله بکارین. یعنی و اینکه اصلا اینجا شما این ریحونا رو بسته‌ای میخرین همه تو پک تو هم دیگه چپیده شده. مثل نعناش الان داریم. آره حالا نشونتون میدیم. شما خیلی راحت میتونین اون رو باز کنین و تک تک بکارین که جا داشته باشن واسه رشد و رشد کنن. اورگانو ماشاءالله بهترین پرفورمنس اورگانو داشت. آره نگاه کنید چقدر خوشگل. همینجوری میره برای خودش. اینم میارم اینور. هر چی بچه دارشه بچه‌هاش اینجوری میارم کنارش که بچه‌هاش اینجوری میکشه. اینقدر بوده ببین چی شده. خب این بخش ریحوناست. جعفری ببریم. الان یه خاکش خیلی خاک خوبیه. این آب میدی از این زیرش میاد بیرون. آره بابا عین شیرودخونه را میفته. جعفری خیلی مهمه. و من بهتون در اینجا نحوه کاش درست رو یاد میدم. یه دقیقه واسطش کن. آفرین قشنگ خاک رو هم زد. مثل این ماشینای لودرا بودن قدیمی‌ها. فکر کنم جعفری این گوشه بکاریم بهتره. اینو در که آوردین بزن 4 تاش کن. یعنی با همین حالت به هم چسبیده نکنید. فاصله بدین چون هر یه چند تاش یک عالمه میشه. من قبلا همینجوری میکاشتم. ولی تو ویدیو گفت از هم باز کنی یه دونه این بر یه دونه این بر چون ریشه باید جای حرکت کردن داشته باشه. بعد مثلا انتظار نداشته باشین این سبزی رو میخرین 1.5 سال به شما سبزی بده. واقعا 4-5 ماه سبزی خوب میده. بعد دیگه خودش تموم میشه دوباره سبزی میخرین. البته خیلی هم اصلا یه بار میکارن و از همون هی قلمه میگیرن. درست آخه بعد بهش برسی. آره. ما یه اخلاقی که داریم وقتی که بهش میده دیگه فکر میکنیم داره میده و ولش میکنیم. میگیم میده دیگه. داره میده چیه؟ منظورم داره میوه میده. خب بعد بهش رسیدگی کنیم. آره. خب 3 تا جعفری میکاریم خانمای تو خونه. بازم جعفری داشتیم. این گشنیز بود نمیدونم. اون یکی گشنیز یکی جعفریه. خب اینم
نگاه کنید از سوپرمارکت میخریم باز ریشه باهاشه. یه جوری بکار که اینجوری بیاد اینجوری. کلشو بکارم؟ گیش نیست میموند. کلش یه جا بکارم؟ آره. میخوای جداش هم بکنی بد نیست. گیش نیست میموند. یعنی آته فوقش درش میرم نمونده دیگه. خب گفتی این لبه بکارم واسه اینکه بیاد به سمت بیرون. آره. یه ذره خاکم بریز خیلی پایین نره. پدرام عاشق گل کاشتنه. من واقعا اینطوری نبودم، یعنی از دست دادم به خاک متنفر بودم و هیچ وقت این کارو نمی‌کردم. ولی از وقتی که به همسری خانم پگادر اومدم دیدم که کار لذت بخش و جذابه. البته اگه آدم اینقدر عرق نکنه خیلی بهتره. آره ولی الان که تو آفتابم وایسادیم مثلا. آره. خب این چیه؟ نعنا. همجوری یه ذره جدا کنی از هم بد نیست. دوباره از این ریحونه بچینم که از پایین بره بالا. دلم یه دونه است، نمیشه جداش کرد بیچاره رو. جدا کن دیگه. جدا کن دیگه. گناه داره، خراب میشه. هر چی گیاهی که میده استفاده کنید ازش بهتره. هی بیاین بکنید هی این بیچاره برگ بده. نذارین. نگاه کنید من الان چقدر ریحون کندم. خب الان دیگه میمونه این چایوز. چایوز چیه دقیقاً؟ این حدوداً مثل بچه پیازچه است ولی خیلی هم خوش‌طعم و جذاب و توی همه چی هم میریزن. آره دو تاش کن. اونم اون لبه بکار که دوباره این سطلا رو که برای آشغالای جدا کردن همه آشغالاست اینجا بازیافت انجام میشه که سه رنگه. بچه‌ای که هستن میدونن، بچه‌ای که نیستن میگم. زرد و قرمز و سبز داره. قرمز برای آشغالایی که روزمره میوه، سبزیجات و اینا. سبز واسه چمن و گل و گیاه. زرد برای بطری و شیشه و جعبه و کارتون و این داستانا. به ما خیلی کثیف تحویل دادن. روی خونه باید باشه در واقع. اینجا جاشه. میبینید که چمن نیست، جای اینه. و ما الان توش وایتکس در واقع ریختیم و پدرام داره میشورتش. آب از زیرش نمیره پدرام؟ آب از زیرش رد نمیشه، توش جمع میشه. خوبه یه جمع شه. اصلا درش اول که پر بود به ما تحویل دادن، بعد درش باز میکنی حشره و بو و اینا میاد. برای اینکه با این ما روزانه در ارتباطیم، آشغالمون توش میندازیم باید تمیز باشه. وقت شستنشه. این توپ کدوم بیچاره‌ای هست که اینجا افتاده، توپشو بندازیم سر جاش براش تو کوچه. بریم سراغ کاشتن میوه های اینجا. من فقط در عجب اینم که یه نفر چجوری میتونه سطل آشغال اونجوری ببینه و تمیز نکنه. آدما با هم فرق میکنن، بعضیا زندگیاشون عجیب غریبه. خب این جلوی خونه ماست که شما کمتر دیدین. میخوایم این گلو به این قسمت از خونه هدیه کنیم. بزنیم زمین، هوا بره، نمیدونی تا کجا بره. این گلا، همه گلها روی زمین حالشون بهتره. پس میکاریمش اینجا. این لبه هم هست، این گوشه به نظرم. این بغل صندوق خصی دوست دارم. میدونم ولی خب اونجا جای جای کاشتن نیست. چرا جای کاشتن نیست؟ چمنشون اینجا عشق من. بعدن خواستیم بریم درستش میکنیم. عشقم اینجا چمنای تیکه تیکه است و نمیتونی درستش کنی. تو اینجا هم میتونی بکاری. اونجا نه. اینجا مثلا تو نمیتونی چیزی این بکاری. برای چی؟ اینجا چی؟ اینجا؟ آره. خب اونجا بهتره که. نه خیلی ازم دور میشه. خب هر روز ببینمش. میدونی خیلی عریض نباید باشه، بیشتر عمیق باید باشه. آره عریضو بهتر میتونم بکنم. آره منم واسه همین گفتم کار راحت‌تر نکن. آره الان معلومه دارم. برم یه دونه چیز بیارم، قیچی بیارم، اینا رو ببرم. اینا همش مانع آرامش. خب اینو بگیر بذار من انجام میدم. بیا بیدار باش داری میزنی عشق من. آره چرا خودت گره میزنی؟ دستمو کثیف کردی. وارد مرحله یه مشکلی که اینجا وجود داره کلا اینی که ما عمق خاکمون خیلی نیست. چون که یا ریشه بقیه درختا میاد یا اینکه اون زیر خاک سنگی میشه، رست میشه، اصلا دیگه نمیشه. این بدبخت چجوری راهش پیدا کنه آره. تو این شرایط؟ پس یکم مجبورم خاک بریزم زیرش.
چقدرم خشکه. نه پدرام باید کند. کنده نمیشه. بیرون اصلا. چیکار کنیم حالا؟ مون بیرون بدبخت. نمیتونیم اینقدر بالا دورش خاک بریزیم که. بذار یه تلاش دیگه بزنیم. خیلی کف جایی که داریم میکاریم سنگه، یعنی در واقع دیگه نمیشه کند، ولی داریم سعی میکنیم که یکم ببریمش پایین تر. یعنی پدرام بلندش کنی من از ریشه های پایینش یکم چیز کنم. چی؟ برم دستکشم بپوشم بیام یکم از ریشه های پایینش سبک کنیم که بره پایین تر. پایین تر نمیره. بازم خیلی بد نشد. چی داریم؟ ما 3 تا گیاه داریم که ارزونم نخریدیم و اینو خریدیم. نمیدونم لیمو رو خریدیم 40-50 تا. این آووکادوه میخوایم بکاریم و این اناره. انار اینجا خیلی چیز لاکچری و گرونیه و کلن انار رو اینا زینتی میکارن برای اینکه خیلی خوشگل میشه، گلای خوشگل میده و خوشبوه. حالا ما خریدیم که انارم بده و تمام اینا شاید شما با ما بخندین، اینا تا 2-3 سال هیچ باری نمیدن، ولی ما دوست داریم بکاریمشون 1 ساله بشن، موقع رفتن ببریم. همه برنامه‌مون همینه. اینا هم همونطور که میبینید گوجه و بادمجون و این داستانن و یه نفر پشت اون سر پشت این داستان داره چک و پر میزنه که زمین رو بکنه. با یه بیلی که مناسب به این کار آره نیست. یه بیل بزرگ بود، یه دونه میزدی با یه حرکت یه عالمه میکندی، ولی خیلی هم زمینش زمینه سفتیه، مثل همه زمین هایی که در قبل در دیدین کندناشون کار سختیه. و این اتکل به ما خالی تحویل دادن و ما قراره پر رو زیباش کنیم و چون جلوی چشمون هم هست هر روز سر میزنیم ببینیم کدوم حالش چطوره. بعد خاک خوب میخوایم بهش بدیم، یه تیکه رو کامل تقویت کنیم، یه گلخونه مشتی از اینجا در بیاریم. این واقعا الان ریشه چیه؟ یه چیزی اندازه مچی دست من. خیلی کلفته، خیلی عجیب غریبه. و اصلا این نمیذاره که تو ریشه نیستی که تنه درخته تقریبا. از گوشش ببر که این اره میخواد. یه چیز اینجوری، یه چوب خیلی گنده. اوه ریشه همسایه هست. آقای از تو خونه میگه آخ قدیما آدما چجوری عشق من چجوری بیل میزدن واقعا قدیما. مطمئنم با بیل اینقدر بیل نمیزد است. باشه با هر بیلی من به بیل میدم تو یه دونه بزن با هر بیلی. شاخه درخته. بکاریم؟ بکار. یه دونه کرم پیدا کردم اندازه خودم. بیا بیرون داداش، یه خبری نیست. بده من اون عشقم بیلو. نمیتونم من بیل بگیرم دیگه ول نمیکنم. بدرم پس. ببخشید پشتم بهتونه بچه. وای بیا. یکی نیست بگه بیکاری نشستی داری روز تعطیل لذتتو میبری. اصلا چی میخوایم اونجا بکاریم؟ من به عنوان یک انسان کشاورز نمونه میخوام این سیخو بکارم و از این سیخ یه چیزی در بیارم. هر سیخی رو شما بکاری یه چیزی ازش در میاد. واقعا میگم. خب این انار ما، این لیبلش هم میذاریم بهش باشه. لطفاً رشد کن، برگای خوشگل بده. البته الان زمستون ما تو رو خیلی دوست داریم. تو ما رو دوست خوش اومدی به خونه ما. ایشالله این انار رو ما میکنیم میبریم تو باغ بزرگمون. ایشالله ما این انار رو یعنی میکنیم. من و پدرام دوست داریم فول تایم جاب باش براتون فسنجون درست میکنیم. بچه‌ها این حرفی که بهتون میزنم واقعا میگم، نه ادای نه چرت و پرته. فول تایم جاب میخوایم بریم تو مزرعه کار کنیم. یعنی خسته کننده است ولی ابزارشو داشته باشی که نداریم هیچ وقت. که الان نداریم و خب داریم بهتر میشیم. خونه رشت باید بدونیم ما چی کار کردیم. سبزی بکار، این بکار، اون بکار. کلا هدفمون در آینده همینه که بریم توی بعد خاک بریزیم روش عشقم. آره خاک بعد. خاک هم داریم، خاک خوب داریم. دور همه‌شو خاک‌های خوب میریزیم. این از اولی. خیلی خوش اومدیم. من هر روز میام به تو رسیدگی میکنم، از تو مراقبت به خدا میکنم. همینجا جلوی دوربین دارم به شما میگم، نمیدونم منو میبینی یا نه. بهشون رسیدگی نکنی با همین بیل میکشم. همینجا خاکت میکنم. این ویدیو تهدیده و ضبط میشه. با همین بیل میزنم اگه سر روز خودم. من نبودم شما میتونید با این ویدیو علیه اینجا رو بگردین. آره نه میتونید شکایت کنین از پدرام. حالا نوبت چیه؟
لیمو ترش. لابت نه آووکادو مونه. آووکادو باید حدوداً خیلی بیشتر از این کنده بشه. آره آووکادو مسئله کاشتن اینه که به اندازه اینقدری که میره تو زمین بکنی. پهناش مهم نیست ولی کلش. چرا کی گفته؟ غلط کرده. داشتم خیلی علمی توضیح میدم. کی گفته؟ چرا؟ چون که باید بره پایین دیگه. حالا من نمیشه. سوالم اینه که این بگو. نوشته بود آووکادوی جاینته. خب. یعنی تا 3-4 میتایم بریم سری میریم ور ریشاش. سری چیه بابا؟ میخوای یه جا دیگه بکاریم؟ کوتاه این بره. میره خونه همسایه. بره نه بابا این دروغ میگن. کجا میره این تازه بچه است. بعد آخرش رنده خونه یه میریم سال دوباره تو- باید ویدیو بگیریم ببینیم از رفته خونه همسایه. یه سال طول میکشه تا این ورش رو چیزی بکنم. تا این چیزی که تو میگی یه سال طول میکشه. این نباشه تو راحت میکنی. تو یه بیرت میخوره به این. بزنم ببارمش. دارم میبارم بریدم در واقع. یا علی. بیمه. خیلی خوب بود. آفرین خوش اومدی. خیلی خوش اومدی به منزل ما. منزل ما نیست منزل خودتونه. منزل آقای صابخونه است. منزل صابخونه است ولی تو این دنیا هیچی مال هیچ کس نیست. یه روزی دست تو استفادهش میکنی بعد تحویل میدی نفر بعد میدی. هیچی مال تو همش عدد و رقمه. درگیر نکنی خودتونو. از لحظاتون لذت ببرید. اون الان مال منه. میگه خر مال اونه که سوارشه. فرقی نداره صاحبش کیه. بله درست. چقدر جملات علمی به کار برده. خب اینم بکارم اینجا لیمو رو. آدم دوست داره یه تصویری از امسالش داشته باشه. تو سر ما چی کار میکنی؟ بیا نگاه کن چیکار دارم میکنم با هم دیگه. دونمونه دیدن. کرم اومده بخوره. میخوای شیلنگ آب بیارم؟ آب بیار آره. آب بیار میرن. خب اینم گیاه بعدیمون. چه ریشه خوشگلی. به به. این دوست لیموی عزیزمون هم گذاشتیم اونجا. خیلی خاکش بده اینجا. اینجا خاکش خیلی بده. بعد تو خاک بد نمیتونی انتظار داشته باشی گیاهت خیلی مشتی پشتی بیاد بالا. همش گله. بذار من خاکو بیارم یه خورده بریزیم روش. خاک خوب بهش بدیم. به نظرم با بیل برو تو این. وایسا من درشو وا کنم. حالا اینجا رو برای سبزیجات انتخاب کردیم که بادمجون و گوجه و پدرام اینا تو زمین بهترن؟ تو گلدون بهتر نیستن؟ من مثلا متاسفانه در این زمینه ایده‌ای ندارم که در کدوم بهترن. به نظرم مثلا بادمجون رو بذاریم اینجا. این جلو هم بذاریم که تا اون ته دوباره نریم. بادمجون رو چه خوشگله گلش. گلش گیاهش. خیلی گیاهشو دوست دارم. این چه خوشگله. هر وقت مرد خسته میشه اونجاست که زن وارد عمل میشه که یه مرحله کارو کمک کنه. حداقل اگه تونست. این ریشه ها واقعا اذیت میکنن و ما اون قیچی ریشه برمون هم شکست و از این ریشه ها اگه نبودن کار به شدت راحت تر بود. یه بخشی یه میوه دیگه هم داریم نمیدونم اسمش چیه. یه میوه خیلی سختیه. اینم بکاریم. الان وقت تو گلدون پشت پاتو بودنش بپا. نیست. گله رو من کوچولو نیست الان برای کاشتن؟ نه. خب میکاریم. اینم بکاریم اونور. میمونه 3 تا گوجه و تمام. قسمت جالب داستان اینه که اینجا این وقت ریشه نره چقدر راحت کنده میشه. آره اینجا میوه هم تخفیف میخوره. این $5 شده. بذارون توش. نمیدونم چند بوده. صاف بذار. خیلی پایین نره. بعد دوباره یه خاکی هم روی اینا بریزیم برای اینکه تا تقویت نشن بیچاره‌ها غذا از کجا بیارن. ببینیم حالا میمونن نمیمونن.
جرئت ندارن نمونن. باید بمونن. کسی از دست تو جون سالم به در نمیبره. نه کسی منظورم همونه. جرئت نداره که. آره جون سالم به در چقدر نمیبره. خوشبوه پدرام. یه بوی خیلی خوبی میده. چه شله. آیتم بعدی که داریم بس کردن این لامپا به زیباترین شکل ممکن به سقفه. نظر شما چیه؟ من نمیدونم. واقعا کار پیچیده ایه. هلالی بزنی. بعد ما میخوایم خیلی قشنگ و آفرین. سیمتریک باشه، کشیده قشنگ خوب، زیاد نیاد کم نیاد. قبلیمون اینجوری بود، از این مثل کافه ها که اینجوری شلوول ریسه‌ای میزنن. الان به ذهنمون رسیده که بسوزه ریشت پیام. چرا سفت زدی تو خونه خونه برادرش اینجوری صاف قشنگ خوشگل ریسه رو کشیده بود. حالا میدونیم مسئله چیه؟ مسئله اینه که ما بدونیم چه طرحی میخوایم رو اون سقف بزنیم که میریم بالا گیج نشیم. حالا با ما پت و مت افتادیم به جون هم دیگه. من بذارم شما ببینید ما داریم چیکار میکنیم. حالا اینو تو تصمیم گرفتی، من 6 تا میزنم اونو وصل میکنم. تو منظورت چیه؟ نه من منظورم اینه. منظور چیه؟ منظور ندارم. من خب خراب میشه فوقش. نه نمیگم خراب میشه، من مشکل با خراب شدن ندارم. میگم 6 تا تصمیم توئه. تصمیم تو چیه؟ من تصمیم دارم کار تو رو انجام میدم. عجب گیری کردی. منظورم اینه که اگه خراب بود من تقصیر ندارم. حرفم اینه. باش. خب پدرام تصمیم گرفته بره بالای اون. پدرام تصمیمو نگرفت. تو گفتی بیا پایین، من پیشنهاد دادم. تو پیشنهاد دادی، بعد گفتی دوتا رو بذارم بغل هم دیگه. تو می‌خواستی منو به کشتن بدی. من اینو میفهمم. واقعا اگه افتادم بچه‌ها نخندید. خیلی لقه. میخوای من برم؟ من همینجوری نمیرسم. یه کاری کن، بذار من بگیرمت. وایسا برو. میخوام ترسم بشکنه. این خیلی چیز قوی به نظر نمیاد. واقعا چیز قوی به نظر نمیاد. یه کاری کن، چرا من نرم؟ یه چسب دیگه. وای دادم وای. خیلی چیز سخت. آره. شلو. میشه ببینم اولی داری کجا نصب میکنی؟ آفرین عالیه. میگم بدم دوم سوم چهارمی هم بزنی همون جایی کنارش. نه بابا. خیلی دانشمندانه گفتم. واقعا دانشمندت. خب طی محاسبات شما 6 تا باید باشه. یعنی من این فضا رو به 6 قسمت تقسیم کنم، این یکیش دیگه اینجاست. من یه سوال از شما دارم. نه شما چرا اینقدر موهاتون امروز خوشگل شده؟ دیشب مهمونی بودم. فر کرده بودم. فر کردی و دارم تو آینه خودم میبینم. آره. حالا میگن چرا اون ور نگاه کن. دیشب فر یه دستگاه فرم باید بهتون معرفی کنم. یه بار براش ویدیو بگیرم. 2 دقیقه‌ای موها رو قبلا هم گفته بودم ولی هنوز وقت نشد، چون یه جا میخوام برم میام درست میکنم دیگه وقت به ویدیو نمیرسه. ولی یه روز میام کامل میشینم مو خوشگلاسیون میکنم. بعد درسته که موهامو صاف کردم ولی همچنان فرم میمونه. خب این از معجزات پیامبره. حالا اینجا با توجه با راهنمودهای خانم پگاه ما این لامپا رو نصب اگه از کردیم. قبل ندونی میخوای چه جوری بزنی اون بالا گوریده میشی. خب یه جا روشن هم کن ببینم گوریدیم. چی میشه. فقط روشنکری به پر عقب که نترکیم. او شب خیلی خوشگل شد که. عالی شد. خیلی خوب شد. انقدر حس رویایی به خونه میده. حتی همسایه‌مون هم زده نشون بده. همسایه‌مون هم زده فقط یه دونه بیشتر نخریده پخشه. ما 2 تا خریدیم و رمز موفقیتمون اینه که 2 تا خریدیم. حالا بعد واسه اون یه تایمر بذاریم که مثلا از ساعت 7 تا 12 شب روشن باشه بعد خاموش شه. آره. خیلی خوشگله. دیگه. واقعا خوش. بعد یه چیز دیگه، مثل تمام چیزایی که آدم بعد یه بار بخره خوب بخره، اینو ارزونش بود.
این ضد آبه. ضد ضربه، ضد شکستن. از اون بالا پرت شه پایینم نمیشکنه. ما یکی از دوستامون اتفاقا وقتی خریده بود موقع نصب یکی از اینا شکست و ما اینا همش پلاستیکه اصلا نمیشکنه. رنگش هم حالا همه رنگ داره، همه رنگای مختلف داره. ما زرد خریدیم چون خیلی این رنگ رویاییه، آفتابیه. بله. حالا وقتش اینجا رو تمیز کنیم. بله. 2 هفته است تو این خونه اینجا کثافت زمین گرفته. باید تمیز شه. میز تمیز کنیم. اینجا گل مل نمیخوام بذارم برگ جمع شه. تمیز باشه. نه اصلا هیچی. درست. گل رو چمن اونجاها این برا. موافقم. اینجا قشنگ خوشگل تمیز. این ستونم باید تمیز کنیم. بله. یه ذره دیگه کار کنیم دیگه میریم استراحت میکنیم. کارهای بیرون تمام میشه. اینم روزای تعطیل ماه دیگه. فردا دوباره از اول کار میرسیم خونه شام دوباره استراحت. خب نمیخوای آخر هفته برنامه چیه؟ آخر این هفته یه هفته کوتاهی داریم برای اینکه تا پنجشنبه کار میکنیم. جمعه میریم کروز. 3 شب 4 روز تو کروزیم. عشق و حال. آره عشق و حال سنگین. واقعا الکیه. ولی خستگیمون در میره. واقعا یه رست حسابی که بیفتیم به هیچ چی فکر نکنیم و احتیاج داریم. یکم از کروز قبلی هوا خنک‌تره. کشتیش فرق داره. دوباره براتون کلشو ولاگ میگیریم مثل قبل. حاضر شدیم رفتیم اونجا بودیم رسیدیم همه مراسماشو براتون فیلم میگیریم. با ما همراه باشین. شما موتور محرکه صنعت پیگیپدی هستین. پس مرسی که همراه ما. خونمون داره در کنار شما هر روز خوشگل‌تر میشه. کفو تمیز کنیم. ما زیادی با کلاس نیستیم. ما زیادی با سلیقه نیستیم. عروسی گرفتی الان؟ عروسی داریم تو محله؟ برم از اون ور نشون بدم به بچه‌ها که در شب چه جشن و سروریه ولی سبزی میگیریم. میخوام بشینیم اینجا شبا پادکست ضبط کنیم. واقعا دوست دارم. شبی یه پادکست ضبط کنیم. یه بار من نشونتون بدم چقدر زیبا شد. نگاه کنید. خیلی خوشگل شد. واقعا قشنگ شد. حالا من الان میخوام بهتون نشون بدم این نور اگه با نور خود اینجا قاطی بشه چقدر زشت میشه. حالا اگه این نور بالکن فقط باشه و این نوری که ما الان زدیم نباشه اینجوریه. ببین چقدر این به تنهایی خوشگله و چقدر آدم با $100 میتونه. $100 هم نشد حتی. چرا دونه فکر کنم هر یکیش فکر کنم جفتش 70 خورده‌ای بود جفتش با هم دیگه. حالا اونجا هم نشون بده به اونجای حیات هم اگه ویدئوی قبل دیده باشین. حیات از این تو چقدر خوشگل‌تره. آره از این نورا بس کردیم. این بر خالیه. متاسفانه. این برام یه فکری باید براش بکنیم تا اون ته. این برام باید یه فکری بکنیم ولی چون این نرده فلزیه چیزی نمیشد بهش. نه با چسب میچسبه. راست میتونیم یکی دیگه از اینا بگیریم بزنیم اینجا. آره با 2 تا چسب قشنگ مشتی ولی قوی تر از این چون 1-2 ساعت بیشتر روشن نیست. قوی تر از نورمون اومد پایین. پخش زنده داریم دیگه براتون. باره میفته. ترسیدم گفتم چی شده. منم ترسیدم. خیلی تحت فشاره میدونی؟ نه این چسب کافی نیست براش. خیلی کشیده میشه. چسب بهتری میخواد برای این کار. چقدر خوبه حالا فیلمشو گرفتیم. آره چون کشید چون تنشن زیادی اینجاست واسه همین. اونو من بعد یکم جلوتر بزنم که اینقدر کش نیاد. مشکل حل میشه. چسبش قوی ترم باشه خوبه. الان درستش. ما فیلمو گرفتیم بچه‌ها تموم شد. حالا شما اینجا نبینید. اینو همینجوری استفاده می‌کنیم. من پیام میتونیم بندازه دور گردنش هم اینجوری بچرخه. خونمون. آفرین. بسیار قشنگ بود. خیلی قشنگ شد. از ساعت 8 صبح تا 7 بعد از ظهر تا مشغولیم. حالا آخرم این زندگیمونه. آخرم نبریزیم گردنمون. ولی سابیدی ما این کف بوی وایتکس میده. این سقف تمیز. زندگی واقعا یه بخشش خرید و پول و سلیقه است، یه بخشش تمیزیه. تمیزی واقعا. تمیزی اولویت داره به خرید. آقا میخری میاری تمیز باش، دستمال بکش، مراقبت میشه کن. مثلا یه جور اولویت داشته باشه خرید و حذف کنه؟ آره من هیچی نمیخرم.
مدت هاست من هیچی نخریدم. الان من یه سوال از شما بپرسم. بعد از اینکه ما رفتیم دست فروشی خب کمتر از 12 ساعت بعدش کجا 400 رفتیم؟ 500 دلار خرج کجا کردم. رفتیم؟ دی اف رفتیم. چیکار کردی؟ کفش خریدم، لباس خریدم، کفش خریدم. خب پس لازم داشتم. صداقت تو دوست دارم. دیگه نمیخرم. میدونم عزیزم. من شطرنجی کنی. رفت. جاری برام ساعت خریده. جاری برام ساعت خرید. چرا بخرید؟ ساعتی که دیواریه ولی زمینیه. ولی زمینیه. چمدونه، ساعت نیست. نگاه کنید. اینه باید یه جا بذاری زمین. ساعت هم ساعت‌های قدیم. چه استایلایی که نمیزنن. خیلی با برای نمک خونمون داره. خریده. میخواست بیاره خونمون، گفت تو زودتر اومدی اینجا ببر با خودت. دلش نیومد. هیجان خودش از من بیشتر بود. همینجا از جاری تشکر میکنم و میرم اینو یه جا قرار میدم. جاشم بیشتر دوست دارم اینجا قرار بدم. میتونی اون نمیدونم برم قرار بدی که بیشتر دیده بشه. من اینو ببخشید شما نمیبینیم بچه‌ها. نبینید بهتره. این گلدون هنوز جا نداره. یه دونه گلدون باید براش بخرم برای این. و یه زیر گلدونی. زیر گلدونی چون پارچه انداختم و پلاستیک. تلفن که آره هنوز شکل کامل نگرفته هنوز، ولی خوب شد. ولی خیلی خونه داره کامل میشه. حالا این بر چی داریم؟ این بر آووکادوی جعبه‌ای داریم چون خیلی ارزون بود. ما دفعه قبل ببخشید من وسط حرف شما نپریدم. دفعه قبل یه بسته آووکادو خریدیم و همه رو باز کردیم، همه رو پوره کردیم، گذاشتیم تو کانتینر، توش آب لیمو زدیم، گذاشتیم فریزر. واسه آب لیمو هم همه گفتم بزنین که سیاه نشه این داستان ها. بعد از فریزر برداشتیم دیدیم همون تیکایی که آب لیمو داشت همش اصلا فاسد شده بود. آره واسه همین الان دیگه فریزر نمیذاریم. حالا این آووکادو رو اگه 5 تا می‌خریدی توی بسته میشد $10 شد 7-8 دلار. این الان یه جعبه. حالا آووکادو خیلی خوبه، خیلی مفیده. حالا ما داشتیم به این فکر میکردیم که هر کدومون که باز میکنیم هستش رو نگه داریم و به درخت‌های مختلف تبدیلشون باغ کنیم. آووکادو داشته باشیم مگه نه؟ چون الان یه دونه نهالشو خریدیم چقدر؟ گرون خریدیم. $70. خب الان اینا چیکار همش کردی؟ رسیده. همش رسیده. حالا چون رسیده میذاریم یخچال. اینو به شما بگم که آووکادو رو وقتی میذارین توی یخچال همونجا واسه همیشه استاپ میشه. یعنی چی؟ یعنی اگه آووکادوی کال رو بذارین توی یخچال، آووکادوتون تا وقتی که بره تو سطل آشغال کاله. و اگه آووکادوی رسیده رو بذارین توی یخچال همونجوری رسیده میمونه تا مقدار خیلی زیادی. پس اگه نرسیده بخرین، اگه آووکادو نرسیده بخریم بعد بذاریم بیرون رسیده بشه، بعد بذاریم توی یخچال. نرسیده بذاریم توی یخچال چی میشه؟ رسیده هم نمیرسه. بشه نذارین یخچال میگنده. آره ما اینو از هاردوی یاد گرفتیم، گفتیم به شما هم بگیم که خیلی دیر فهمیدیم. یه آره. عالمه آووکادو ریختیم دور. چون آووکادوی نرسیده رو میذاشیم توی یخچال، بعد میآوردیم بیرون که برسه. دوست داشتیم برسه سریع، بعد می‌بینیم نه نمیرسه. دیدیم نمیرسه، مرده آووکادو. به به. عجب یخچال لاکچری. عجب یخچال آووکادو داریم. ما یه بار تعریف میکنم براتون که بدونید ما چقدر آووکادو دوست داریم. بیشتر پگاه ما رفتیم ترکیه واسه سوغاتی واسه خودمون، از ترکیه آووکادو آوردیم. 3 تا آووکادو لای لباسامون تو چمدون بود. اینقدر آووکادو واسه ما با ارزش بود و دوست داشتیم و نبود. تو ایران خیلی کمه. الان هم فکر کنم خیلی گرونه. اینجا هم آووکادو جز میوه‌های خیلی گرونه. میگم 3 تاش مثلا 5 تاش 7-8 $10. ولی اونقدر گرون نیست دیگه. با موز مثلا با انگور مثلا انگور گرونتره. نه دیگه تو انگور 1 کیلوشو می‌خری $2. نمیدونم. اینجا دونه ایشو می‌خری $2. بله. کارهای خونه خیلی پیش رفت. امروز یه پیش طی نهایی هم زدیم، دوباره فرشا رو انداختیم. خیلی خونه شکل گرفت. خب الان بعدش ما چیکار کنیم؟ بعدش میخوام پرده رو درست کنم. پرده ها اشکال داره. میخواد بذارم هفته بعد؟ نه. آره. نمیخواد بذاره هفته بعد. متاسفانه. خب همونجوری که میبینین شب شده پر ستاره. چشمک بزن دوباره. خوشم میاد برای هر چیزی یه شعری آماده داری. تو چقدر شعر بلد بودی؟ خیلی ما استعداد جاتون دارم. خالی لوبیا پلو خوردیم. اصلا یه وقتایی یه چیزایی یهو من لوبیا پلو میخوام.
آره انگار یه خود ویارش میگیره. من لوبیا پلو میخوام. پریدم لوبیا پلو درست کردم چون خیلی وقت بود نخورده بودم. پریدی لوبیا پلو درست کردی و اضافه سبزیجاتی که صبح کاشتیم و این داستانا رو خوش کردم که سبزی خشک تازه هم داشته باشیم. البته یکم مقدارش کمه، یه قاشق سبزی خشک میشه. اینجوری میکنی یه پر سبزیه، ولی چون اونجایی که نعنا خالی خورده نمیشه بهتره که خوش کنیم که اینجوری استفاده شه دیگه. الان مراسم پرده داریم، پرده هامون اشکال دارن، بد نصب شدن و چروکن. پرده پرده ها رو اتو کنیم، گل پرده هامون رو بزنیم. گل پرده یعنی از ساعته چند صبح تا حالا من در این بین یه حموم رفتم. آره کلا میذارم من همیشه در جریان باشین که بچه‌ها میدونستیم پدرام میره همون میاد موهاشو خوش میکنه. اولین باری که ما با هم ازدواج کردیم، نمیدونم شاید قبل‌ترش هم دوست بودیم. ببخشید اولین باری که با هم ازدواج کردیم، بعد من چند بار ازدواج کردیم. اولین باری که با هم ازدواج کرده بودیم یا نمیدونم قبل از اون رفتی همون اومدی گفتی سشوار کجاست؟ اومد بیرون گفت سشوار کجاست؟ میخوام موهامو خوش کنن. منم میگی سر افقی. واقعا این بادی شیم نیست آیا؟ این الان بادی شیمه. من الان همین ویدیو رو میتونم شکایت کنی من بر علیهت استفاده کنم. توی اروپا اگه به کسی بگین کچل صداش کنین کچل میتونین برین زندان. بابا خب من کلم حساسه، من پروتکشن آخه ندارم. تو بعد میگفتی میخوام سرمو باد بگیرم، اصلا چیزی تحت عنوان مو نداری. بابا من اگه تحت عنوان مو چیزی ندارم پس چیو میزنم؟ خب میزنی میای بیرون هیچی نیست. خب بازم موه دیگه. بعد میگی بذار سشوار رو بده موهامو خوش کنم. خب موهای نداشتمو چی کار داری؟ زشت نیست. من کاری ندارم، میگم تعجب کردم. الان همون که میاد موهاشو خوش میکنه همیشه. من اصلا یه سوال مسخره از کچلا دیدی میپرسن اینکه کلتو با شامپو بدن میشوری یا با یارو؟ سرت هم با شامپو بدن. واقعا تو با چی میشوری؟ خداییش با شامپو گل رنگ. نه واقعا شامپو سر داری؟ بله. آخه شامپوی بدن واسه سر خشکه خیلی. نمیدونم حالا با هر چه فرقی داره با اون که میشوری. با من هر وقتی که یه بار اتفاقا یه باری بیادبم به خدا نه یه بار یکی سوال از من کرد خودشم یه جوابی گرفت که دیگه سوال از کسی نکنه. میدونم ولی اونی که میپرسه مسخره نمیکنه. و اونی که از من پرسید اولین بار من مسخره نمیکنم. اونی که از من پرسید اولین بار این سوالو یکی از فامیلای نزدیکمون بود. میدونم. آره و 2 سال بعدش جالب بود که اون موقع مو داشت این سوال از من پرسید و 2 سال بعدش یه جوری کچل شد که خودش هم دیگه با شامپو بدن سرش میشه. می‌خواسته کچل شه، حالا سر موهای تو نبوده. بالاخره من نکن جد قویه. نه ربطی نداره. میدونم بابا ربطی نداره. من حالا دیگه کاری دارم میکنم. نه ربطی نداره. نه فقط جد تو قویه. نه من جدم که بگیره بدبخت میکنه زندگی اصلا رسوا میکنه. ولی واقعا کسی میپرسه براش سواله. من فکر میکنم جدی میگم برای الان چرا مثلا واسه من سوال نیست تو کلت با شامپوی بدون سولفات میشوری یا با سولفات؟ به تو چیه؟ نه مهمه. خب یکی شاید شرایط تو رو داره بهش میگم بیا خودت بشو دفعه بعد تو همون بهت بگم چه شامپویی استفاده میکنم. حساس شد یه لحظه. والا به خدا شکننده شد. بریم پرده درست کنیم. من اصلا چی کار میکنی؟ پریز در میارم. پریز نکنی اجاش. نگاه کنید پرده ها نوعن و به همین صورت چروکن. من میپنداشتم که این وا میشه اگه خودش به خودی خود باشه. اینجا میذاره مرطوب و اینا ولی نمیشه. ما 2 هفته است اینجاییم و الان اتو میخواد. این اتویی هم که داریم اتو بخاره و خیلی وحشیه. یعنی اگه آب کیمارت توش $30 جان؟ نه کیمارت نه. آره همون هاروی نورمن $40. یاد باشه از با فاصله بزن، از نزدیک میسوزه جمع میشه. اینا پلاستیکن خیلی چیز قوی نیست. و بعد از این امروز نکن داغه. یه بار سوختم. یه بار بگو چیکار کردی. نمیخواستم بزنم بهت، میخواستم بدم تو بزنی. یه بار لباس تنم بود به پدرام گفتم لباس تن من بود. آها تن تو هم بود. تن من بود. الان جاش هست نشون بدم اینجا هنوز. نه نمیخواد. لباس تنش بود حالا نداشتم. خواستم پرم بپوشم صبح برم سر کار. بعد اینجوری که بس من یه دقیقه اتو بکشم. 3 تا اینجا گرد تصور کنم اینجا. بچه‌ها اینو اینجوری کرد اومد پایین پرید هوا. لباس و تنتون اگه خواستین اتو کنید اینجوری نکنید. این خیلی خطرناکه. به نظر بخار خیلی بدی داره. با فاصله خیلی زیاد بگیر. این آخر منو با این میکشه. نکن. با فاصله بگیر.
میترسم پلاستیکش جمع شه یه پرده بمونه رو دستم. میترسم که تو البته تنهایی واقعا بچه خود سر پرده هاشو کنم. بیرون دیدم $5 بود. رفتم بیرون گفتم ای پرده هایی که خونه داره، رفتم جلو دیدم $5. حالا بدون تخفیف واقعا $5 بود. حرکت بعدی که یک شب بعد داریم این مبلا رو باید تمیز کنیم. از سفید به کرم تبدیل شدن. یه مراسم اونطوری هم داریم. مثل که نداره. من بالا فایده ای نمیبینم تو هرچه باید نزدیکتر کنی. آها حتی نزدیکتر هم میکنی فایده ای نداره. چرا؟ انگار هرچی بخاره از اون برش در میره. نه انگار خیلی جنس پارچه جوری که هیچ کارش نمیشه که. نه شد داره میشه. چه پرروه. نه از اون برش در میره من فکر میکنم. چند لا کردی رو بهتر شد. آها نه کن. آره چند لا کن بیا. بخار از این مرش میره بیرون. شیشه چی شد؟ بخار گرفت. شد. چرا من مسخره میکنم؟ مسخره نمیکنم شیشه شد کلا. شیشه چی؟ شیشه شد. نچرخید خب. میدونم سخت چرخه آخه. بدچرخه. خب ولی بیا. یه دونه از اینا بخریم خیلی استفاده میشه. خیلی زیاد. من همیشه اتو ترجیح میدم. بخار اتو قدیمی رو. خط اتو بندازه این خط نمیندازه. دیگه خط اتو خیلی مد نیست. پیرمردونه باید شلوارت باید قاچ هندونه کنه. هندونه رو قاچ کنه خط قاچ تاش. هندونه کنه قشنگ. فایده ای داره الان هنوز؟ من فکر میکنم داره. من نمیدونم چرا فکر میکنم داره. خب بیا بگیر من بکنم. نگاه کن پاییناش هنوز خطاش مونده، بالا خطاش رفت. بزنم بالا و پایین رو مقایسه کنیم. کجا رفت؟ هنوز پر خطه، چقدر خیره است. خطاش کجا رفته؟ ببین بالاخره یا ما موفق میشیم یا این. ما باید موفق شیم. برای اینکه نمیشونه. من میترسم خودتو بسوزونی اینجوری که تو وارد عمل شدی. 13 سال بعد این واقعا باز نمیشه آقا. باز نمیشه که 13 لیتر سال آب مصرف بخار آب مصرف این شد. 3 بار اینو پر کردیم. این واقعا باز نمیشه. اصلا معلومه جنسش چیه. چروک پرده. کرپ چروکه. اصلا چجوری تا کردین که این وا نمیشه. میخوای بشوریمش؟ دیگه نمیدونم خیلی ولی بهتر شد، خیلی بهتر. این بعد قبلش بود. جنس داغون این قبله؟ باز این بهتر بود. این بعده. بعدم نشده نه باز شده. باز شده آره. تا مقداری باز شده. یه وزه‌ای میخواد. وزه وایس اینجا. این چیز عجیب غریبی ها. این چروک هر چیزی رو وا میکنه. اصلا 3-4 بار تا حالا چروکای منو وا کردن. یه آدم 90 ساله بهش بدی برات 20 ساله چروکشو وا میکنه. واقعا؟ آره. پیر که شدی میخوام چروکاتو با این وا کنم. الان راجع به مثال خانوم زدی. نه نگفتم خانم، گفتم یه انسان. چه فرقی داره؟ مگه مردا چروک نمیشن؟ مردا که بیشتر چروک میشن. مردا تازه جا زنا میافتن. چروکشون هم قشنگه. مردا این خداییش نامردیه. مردا وقتی پیر میشن خیلی بهتر از زنا میمونن تو 99% عشق اوقات. جذابه. برای اینکه زنا تو میزان هر روزی که مثل اسب میزانن بین میرن. اصلا تو که نزایدی. من خودمو نمیگم که خانواد تو هر روز از میشن. عمرت میگذره خوشگل‌تر میشی. اینو میگیرم میسوزونم. به خدا راست میگم. ریشتو نه میسوزونم. باور کن راست میگم. نکن تا وقتی با من دوست شدی ماشاءالله دماغ داشتی چه جور. چقدر بیادبی. من دماغم خیلی قشنگ بود. خب اینجوری نبود قشنگ بود. قشنگ همینی که میبینی بود. ببینم تو این دوربین تو هر چیزی که بگی به من گفتی جلو مخاطبا. دوربین رو قطع میکنی آدم بهتری هستی. خب بعد برای مخاطبات آره منو مسخره کنی بندازی وسط. مسخره چیه خواهرم؟ بعد همه میان میگن پدرام چقدر مظلومه آخه. واقعا کارم زشت بود. من از تو معذرت میخوام. چی؟ منظور چی؟ آدم تو دوربین میگه دماغم زنم گنده بوده. تو مگه الان نمیگی شوهرت با شامپو بدن میشوری یا با شامپوی من سوال کردم گفتم شاید برای مخاطبا هم سوال باشه. خب برای مخاطبا باید سوال چی نبود که تو قبل از ازدواج خوشگل بودی یا بعد از ازدواج؟ من هر جوری که بودم خوشگلی مطرح نیست، اخلاق مهمه. بعد این مطرحه که من سرمو با شامپو بدن میشورم. سوال کنجکاویه. برو اون وقت اعصابم خرابه 3 ساعته دارم اتو میکنم. به خدا تا حالا پگا اینقدر صرف از اول زندگی تا حالا اینقدر تایم صرف اتو کردن هیچ چیزی نکرده بوده. کل زندگیم. جفتش میخواد با خب اگه میخوای گل بزنی بذار من بازش کنم که گفتی سختته.
بذار ببینم چیکار میکنم. این دوتا از هم جدا هن اصلا. این بله وریه با بله درست. بذار درش بیاریم. این اصلا اشتباه نصب شده. در بیاریم. همین قربونت برم کامل اینجوری با در دست نیار. حرف میزنی. خب یه خورده بیارش علنگو قشنگه. اینو بیار یه کوچولو پایین. من جابجا کنم دوباره بدیم بود دیگه. بله الان ما پرده رو در آوردیم دوباره زدیم که به تو تا بشه نه به بیرون که در تاها اصلا اینجوری نبودن، اینجوری وایسن. اینجوری وای نمیستادن. فکر برعکس نمی‌کنی اول بعد ما اونو درست میکردیم بعد اتو میکردیم. چه فرقی داره؟ خب چون وقتی اونجوری میگیری تا میکنی اتو میکنی. من میخوام یه دور دیگه اتو کنم اصلا. امشب نه میخوام برق بکشم. منم بعد از برق بکشی واقعا. یا خودت بعد از برق بکشی، نمیدونم کی بعد از برق بکشی. خب یه کوچولو دیگه بعد فردا اتوشه. فقط میخوام ببینم چه گلی به اینجا بزنم. گل بزنم، اینو بزنم، چی بزنم؟ به نظرت این بهتر میشه یا گله؟ به نظر من گله. گل خوشگل تره. چون به اون سر سینک میاد، به اون دم شیر. خونه باید توش گل باشه. خودت گل، پیرنت گل، چیچیت گل، دیگه چیش گل؟ بدنت گل، خودت گل، بدنت گل، گل، دهنت گل، خودت گل، دهنت گل، چیچیت گل. گل اینجا میاد خب عشقم پایین. اینو یه دقیقه بگیر، این یه جوری باید تنگ گشاد نه بشه. نه مرواریدش هم بیارم کنارش. وای با کلاسی ما. یه خیلی اتو اصلا بازم. چقدر یه بار دیگه اسم اتو رو بیاری چرا؟ کافیه دیگه. اتو با میزنم. فردا میخوام برم سر کار. نه فردا امشب نه، میگم که واقعا همه کارا رو نمیتونه یه وقت انجام بده. از صبح این تراکتور داریم کار میکنیم. میگه من واقعا یه چقدر روز بیل تعطیل. زدم امروز. تنها امیدم اینه که این هفته داریم میریم کروز. آخر هفته تنها میریم. امیدت باید این باشه که سلامتی. سالمم بله، خدای شکرت که به من بعد یه امید بعدی چیه؟ همسرم ایما تاج سرم قربونت گل برم یکدامی. من آخه من که میدونم اینو میگی که اینو یه بار دیگه حرکت دستو بیا. همسرم تاج سرم گل کی میخون؟ نه این من نظام زن اوجی. زن آقای اوجی. خب میخوای ویدیو رو تمام کنیم دیگه؟ بچه‌ها ما شاید تا صبح مثل تراکتور کار کنیم ولی شما مجبور نیستید تا صبح ما رو نگاه کنید. بعد ما این میان ویدیو کامنت رو میذارن به پایان چرا من کلام شبیه کلاه پسر خاله شده؟ این ویدیو رو به پایان میرسانیم ولی یه اتو باز میخواد. بابا پاره کردی اتو رو، باش اتو فردا میزنیم. پاره نکنم، مثلا اتویی نزدم آنچنان. اتو خیلی خوبه، اتو عالیه. میشه پیرانه منم اتو کنی نه. باز بذار تموم شه بعد. آقا نمیدونم چرا مرد اینقدر دوست دارن اتو خودتون بزنید. خانومشون یه چیزی اتو کنه. نمیخوام کارهای دیگه غذا درست میکنیم، آشپزی میکنیم، میشوریم، میساییم، بسته دیگه. اتو هم باید بزنید. ابروهاتون من یه کوتاه سوال، الان غذا درست میکنی، آشپزی میکنی، میشوری، میسابی، کدومو من نمیکنم؟ تو هم میکنی. آفرین. خب. پس تو اتو بزن. باشه. میزنی؟ آره. دروغ میگه اینه. آقا ما رفتیم تا سر یه اتو دعوا نشده، خوشش اومده از اتو. مراقب خودتون باشین تا ویدیوهای بعدی. ماچ به کلتون.